سلام. گلنا خانه حالتون خوبه؟ سلام سیا خوبی؟ ممنون. سلامتی؟ میخوایم چشم لاس کنیم چه خبر؟ هیچ سلامتی. میگم سر خانم پیامل بیننده خواندم چه پیامل خواندم پیاملی که فیلم مادر بزرگی میبیده که ما یه فیلم هم خود دونید زلویه مثل پیامل که نخواندم راز مادر بزرگ همه‌شو گفتن مادر بزرگ رو بگم برای کنی یادم بردش همه‌شو پیام نگه مادر بزرگ رو بگم نه کده خواه نه بیدم بردش نه کده نیخواه تو چیشه؟ همه‌شو پیام دارن که مادر بزرگ دروغ بگم درسته. همون اسمه هم میگفتم برم تایی نازنین خانم رو الان نمری بی تو برم تایی نازنین رامونشو یه کاری کرده رازم همین قضیه سیش بگو نازنین خانم گو رازم به نجس نیخوام ده صحبت کنم از من وش گفتم خب عجبابی بیونمو خوام یه سی ویدیوی سی نشونه دارم با جنی خیلی کوی خری سکو جنی خیلی این سرش که خب بیونمو خوام رازم به یه چیزی با صحبت کنم نیست ده یه باشد امروزی هم مرزیش کدش خواه نه ایتسن سی تو جنی خیلی ما جنی خیلی برو کنه تا دقیق کنه کنه برنیش ما یه جنی خیلی سکو کیلو قشنجه؟ ها از کجا خریدینش؟ نه خریدیمش کیلو دوالبی اتاق بزرگه تمیزی چردم یک کیلو لاک کموت بلش کردیم 5 کیلوش سمیه بود خشم و شومه چیش سرم آره خوشگله. ترسم اما اون به حسابی نه به خاطر چی به حسابی من چیش سرم حالا پید بمیرم بها نمیلا تا راستش رو اینه دو دو همراه دو دو سه خانم راضی به یه مشکلی هم خواهم صحبت کنم چی شده؟ دونی که این روستا کنن آتش شیده بوده به خاطر میزر زنجی بله از همه چیز خبر دارم. الا شد چه خانم هم زندانه به خاطر همی درجیری او چهسری که ساختونه شد کلر سوختن رفتن می ده تا سه تا آدم کشتن رفتن حدود 2 سال رو بیری که درجیری پیش اومده همون عاملی که ساختونه شد تشتشی رفتن استشاهد جمع کنیم باید صحبت کنیم کلن شکایت که روستان انجام داده کلن شکایت روستا از کشکلو تا جپو هر آدمی این روستا زندگی کرده رفتن شکایت کرده الان هم دوشل متوزه و بیرون که یه پیامی مثل خطی چه دیگه یه پیامی مثلش ده در معمولی نیمه نمیزا من هم دلت نه بی ویدیو بجوری معمولی نیمه و مثلا چه شکایت من زوزم آراملی شکایت تو را هم کردن درسته؟ درسته تا همون آدمایی که شکایت شوچه تا چردنی شکایت همه چردنی من هم زوز همون آدمل هم هستم حالا باید به شکایتت رسیدگی کنی وگرنه میره زندان واقعا ایرو
منش موندم بچیل بجرام بچیل نجرام محمدم ایده بالبود کرده اصلا متصل تفصیلی داشتم چون مثلا شکایت منکنه لایس باید برم رسیدگی کنم منم ترسم تو شوچر رزیدم ترسم منم مثلا یه جایی بجره مثلا جیشی بود کتش بزنه روزاله یادت چه مراسمی رو بی رفتی؟ بله 2-3 روز پیش بود. حالا یه چه فامیلش من هم روستاینا تقریبا آروم بسی چه دیام یه بتینه گیبیو اندازدم بزن خالی باستش بره ایسته جوی زشته چه ویدیو بجری باشه میتونی تنهایی بدی من اینجا میمونم منتظر تا برگرد. اینجا منتظر میباست تا من برم اندازش بزنه باش باش Isabel? Mom view. این بلجه چیه مرسی بلجه چی شکایت ما چه داره بلجه حالا باید بری دنبال کاراش وگرنه باید زندان بری نه تو پیش اینجا من باید من نیترسم به این شکایت دار چون آدم باید سرش بود عدیسه هم بود کلیونو خوب گوشانه اما ایچ هم درد پرده بید دوتمش علی رضا ایچی تو بس داخل ساختمون تقریبا خونش او ساختمون سفیده میخوام برم اونجا اندازش دم بیام باش برم اونجا سلام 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 اومد؟ ها خیلی چیزی بیا بتانیم بیا باید لباسش اندازه زیر اونشو در سر زورم بی زور خاص برم دو زور بخد نخرم با خود برش
لام ساعت راستی بیا تا کنم مرده بیا کنم باید دستتون بشونی بیا دستتون بشونی بازو خیلی نه پارسا پارسا میکنم بیا گازی ساعة بقى يكيف شو بخو يعني شو بالا وسنينه سنين زين شو سهم دفعه نمی‌کنم می‌سی. هر در نشوشه میشه می‌سی. بیا اون زمان ده دوستان بیا برای من ارزا و تو رفتی. بیا وام میاد اگه زرد کنه. فقط دشمنشی. بخور بسیار نمیش. دستش؟ این نه. از آن روی پاچه دست. رفتم توی شده زادت سرداری من رفتی از این هفته‌های سالش این رو بیمیش
دیروز دیگه متوجه نشد سمیه چه سندی رو برد؟ نه سوچ خام هیچ مدرک معتبری مو ساختمون اصلا قایم نشدنی دوست سنری روزی چند هم شده دست خودم باشونه تو الان تو چند بیانی ها لازم گفتن هر مدرکی داری بشه دست اپراتور باش خواهش بود چون چون اینجا نگاه صندوقی دارم نه تمدونی چه خود چه داشته بود کلاس هر مدرکی در بای ساختمون و بانک و چی بی کلاس هم شو خود اون چیز معتبری نارم چی واقعا کنه خوشی میکنه بیلی قسمت هم داری؟ رمضان بسی امسا رمضان بسی هم بطینی؟ ها هم داشتی که اون ایجا خواهی دست رفته نیستوش خرابه بوزی کنی أستاذ جابها يا أستاذ جابها يحصل سرد زیاد کرده هپاتیزم نمیخوام برام انبوه خیلی کنم بخواب نواست نمیتونم تام برام انبوه خیلی کنم چیکار می‌کنی؟ پشت همین لباس است. گفتم رسیدن سخن بیارم سیو از شروع اصلا باید تغییری برم یه میزی لازم دارم باید میز قشنگی رو کرمسی دست رو میز میام اینجا نه زیاد اینجا شلوغ میکنه خیلی وسیله روش مثلا این لباسه خیلی شلوغ کنه موزی ها اصلا سر بالا
بریم سراغ خیوطی. این واقعا ماشین بدوزه نه بخاطر مراسم لباس بخاطر ازاده خواب. ولی ترشی پارسی باید ترشی پارسه برای جای من دوخت پارسه خراب بادیو جونو بیا تو رگوچه موسا دوستانم یه دوره ابری دوره میکره ابری از آیدا دو تاشون کلو نسرشی دوره امیکو کلو نسرش وسخنا كله ودوا على كله ورات من جلاش وسخن وسه صوت بوهم جابي وسخن قط وهي كرامده رات من جلاش ده تموش طيب تمام وجهت دوسرے دوست چیزی أمي سكر محمود سو یه بوسی برام و برای بوزی هني زمان یه بوسی برام خیلی تیار بجری خیلی تیار مجید سخته مستح تاجی پو بود ما الان تو چه دوست برمش زومه خم بقت تنزوي إذا يقشي دري عندنا يسيشي دري دوما سيشي دري جور سبريتين نرانت باریا چی بود؟ نه کسی
والا میگم بگم راست کن اینا چیز قد داشتی همون سکش بدی تو سیمان قد داشتی سرعین بدی یا بیمانم بطرفی بطرفی طرفی مشکن بشته Mahsus az gelmek üzere kaç göbüze bağır. اسمه رونالدوی. رونالدو بوز بخری Bahar Hanım. طلا رونالدو لنیلو Darlar Ronaldo neydi? آه Görün günahları. دایی این خواهم یه نه ای چرا کدو Ya astinleş. ای چرا کدو Bakışın da o. چرا کدو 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 سته چی چی ندار مرسی مرسی با ندار مرسی ندار Bakışın nasıl? İmiş, müthiş. Diziye miha. این سکن می قلام دار می رونالدو لگا Oh. Batı çineği. ایش کشه Size. همه شو گوز خره Hı. همه شو باخه Ne baktı? آه Ronaldo ne baktı? سمی Ronaldo hangi diş bozuk çevirdi. خو مو مو أتيتيرو الفطبخ بخ Yaslıyor. Bahar sikuda parti düştüm ama أيوة إمي خويكم هيتكني Ferman. سلام سلام Selam. آزای خانم خوبی؟ Selameti. ممنون Yavaş yedi. ها الوصفة بس شنو ممكن الوصفة این هر جان Hayat mı abi? ها كان معك مو بدي ياخذ الكارة خوبي لما قانون بعد كيش صوب في کار دارم بالا يومي وزيش Ama ya sen şuruk şubi. Bakın bir hobi herkes siz düzenlemiş. Tamam. Yaşayın. ها كلامي Sağ. Bir ama yürüyece o serpilip işlemi. Akım farklı da. نفطر يا خيسو واقعا بدون دانش یه تقریبی میتونم بسونم حیات کنم هم میتونم کتی بدونم که بتونم بفروشم بسیرم خیلی خوبه علاقه داری اصلا خیاطی؟ ها علاقه دارم دیروز رفته بودم سکار خب کار پیش یه خانمی اسمش حاضره بعد یاد گرفتم
اون یه چیه بسونم الان میخوام یه تق اندازه بسونم چقدر ایدار کن؟ سخت مثل یا نونی تری بسونی الان شهر یا چه خاموشش که بخشه فرانس چه ریا الان است تو الان تو خیلی تخل بسونی یعنی ها خیلی تخل الان نوش بخیر بسونیم نوش 80 90 نوش اما دستو بیشتره دستو بهش ارزون بده یعنی نوش 90 بدون ایدار کن؟ ما اوستا دونی چند سال تخل دارم الان یه حدود 8 9 سال چی تخل سه واسه قیمت مثل ایران طولو بیره چشم ایران هم جونو بیره چیته وسیله بسونه نه موسیش 80 با صدا بود موسی 80 با چه ادرامی داشته بود الان عجب بخیر چی که بشه تینه بتری الان اسم ما یه کار داشتم اصلا خانم یا سرمی گوشی داده با داخلی داخله نه آقای برای گوشی سر خانم ایبرش ایستو تا برای گیر از گوشی بیاری یه فیلمه اسم نو بینندیلی پیان دانانه ها بینندیلی همش پیان داخل دایدم دربشین یه خانمی چه پیش گلناره خب یه خانمی چه پیش گلناره ممکن هست چه نرجس بوی خب الان خیلی پیاندان بیندیل و اصل همینطور مو خان نرجس بو یا سمه بو هر چیزی بوی سیموده مهم نیست منی خان چه پیه موضوعان خیلی استام فیلمش تش نشونت برام من اصلا خشه وانه خشه خیلی اصلا می تا ویدیو نقد کنه سه فیلم شوجرش که اصلا میره نرجس اسمعی نقدش کن از اصلا خانم گوشه بیام تا اصلا مو نشونت برمشه میدینه همی اسمعی نه من اصلا همون خنه وانه یه ایسل شلم مثلا ایسل چی ایسل چی خوی عکس ببینید بونا خانم آره بونا مو یه دسته دفت ماخشتینو سمیه خشی همون نرجسه منی او سمیه همون نرجسه اگه اسمش سمیه خب پیش ما دیگه نرجسم الان یو چه دلیلی داشت چه اسمش عوض چی؟ خوی خب پیخ دویچ آمد اومد گو نخشی گی نخشی؟ نه همه مشکلی یا ایراد چیت درست شده؟ نه ماده چرامت دروغ بتیو ماده چرامت نقشه خوش بیپس یعنی الان چند روز پیش رفتی؟ نرجس دوش اومد یه مده چی خوش قایم چی بیاداش بردش خب بوده هیچی فقط میگم تا برندی نازنین خانم بگم گو نبره پهی 5 روز خونه ما نومه خب سند ساختمون خود داخل ماشی پیاز شدم هیچ در چه چیزی تیزاد نچرده نه پس بگه یه ماده چرامتی کاره که زیر سه ماده چرامتی الان اومد پیشته چی میرسه این خانم نیشناسم؟ نه هیچ زنی میشناسم گفت دختر خواهر میبیندی ندونه چه که دختر خواهر پس صبح بگو چی نرجس میشه ماده چرامت شد ولی یه کاری آقا اصغرم گفته بود که همین پسرشو پیش یه پیرزنی دید شاید مادر کرامت بوده درسته همون ماده چرامت این کاره چی الان گناه خانم الان سه تا بچه داری؟ دو تا دور داره یک ری داره میرش هم بیخاش شاید به خاطر سمایم ریاضتیا و کوبی تو نشنتیش سمایه بی اما اگه تشمش اما چی بی این خیلی تغییر شد ماشه نه دوش میروز بشموسش یعنی نرجس بسش جامعه رو زندو بشونه مگه بیچاره با گناه خانم اما خوب گوشه پرپر ماده شما نجرفت اومه میزا اصلا چی که گناه اصلا اینه تو دیدیم بخوردم ره دروغی گو یه خوش این خانم اوی ده دختر خواهرمی پس من بدون تخصیه بله این کار ماده چرامت این کارن ما هستش دست بونده با این کار بچردیم الان نمیگو سه تا بسه داها دو تا دور داره کری داره یعنی به خاطر همون بچهاش این کار کرده شاید پیلی دارش بود چون چون میرش اگه طلاقش نامه هی دیشی جرده میرش یکی لینگای زنده شو مثلا میرش یکی خان برش اساس زنده این حتما اینه حالا نازنین خانم کتاب داخلی تو کی بخری نه دست در نکنه خب من الان رهبرش ایجورم در واقع میکنم چون منم ماده چرامت سخت به خانم شده الان نگینه بلاش سرش بیارن سو نه حالا عمرم میدونی باشه من حتما صد درصد چون دروغ بوده دیگه نیشناسمش خب عمرم باشه حتما باشه تو خود بالا دست دست دادی
همه مقصرها زیر سر مادر کرام. واقعا سه خانم تو بیرون همه چیز اصلا نرجس. واقعا مذکوره بیشه کار کنی. فکر کنم پسرش که اونجا بود داشت کاری میکرد که پسرش رو بیاره پیش خودش. چون اصغر تاجه اصغر من اسم مادر شما تا نشونش بگی بنام همی پیرزنی که ما اصغر دو پسرم تشبی همی مادر شما تی و چون واقعا الان انگار همه چیز زیر سر مادر کرامت بود. بینندگانم گفته بوده واقعا شما چه رو بیرون. نازن خانم انگار زیاد عضله داشت. این ترس باسته. الان سمای خانم سریا بله بی صبرانه منتظرم از بعد شور سمای بیایی رو حقیقت استیش میکنم. اگه اصغر بیاد اینجا تو میتونی عکس مادر کرامت رو بهش نشون بدی و واقعا بفهمی نرگس مقصر بود یا مادر کرامت. نه الان معلومه بی چی نرگس هیچ مقصری نیم. مادر کرامت رفت نرگس آورد زاز زیرگی و دختر خالمه و من فیلم همگی میشناسمش. درست. واقعا چرا باید زندگی پسرش رو اینقدر خراب کنه؟ گلنار خانم دیگه داره شب میشه، من باید برم یه سری کار دارم انجامشون بدم. کاری نداری؟ نه دست در نکشید. خداحافظ. سلام برات.